خب بریم قسمت دیتیلزشو بنویسیم. توی اینجا فوتوگرافی اسلاید زیرمنو درست میکنم. زیرمنو درست میکنم. خب مراسم گوگل بدون چیز اسلاید بدون زیر پنجره هست. اینجا اگه روش کلیک بکنیم پنجره دارم میشه فرم اسلاید رو بزنیم باش. این شیوه خوبی حالا ادامه خواهیم. قسمت جزئیات هم بزنیم که بیاد جزئیاتشو نمایش بده. خب نداریم جزئیات رو بیاییم صفحه‌شو درست کنیم. جا فرم اسلاید رو کپی میکنم و قرار گذاشتن رو دقیقا اینجا قرار میکنم. این رو کمکش بکنم اینجا رو میزنم صفحه نمایش اطلاعات
اسلایدر و جزئیاتش لینک بدید شما تکس به جزئیات به همین زیبایی که می‌بینید دسترسی رو پیدا می‌کنید. تمام کشیدن رو بدون ارور. به فرم راحت میتونم برم، به جزئیات راحت میتونم برم، از جزئیات ببینید یه تنظیمات راحت میتونیم بریم. چون کپی پیست کردیم اینا فقط حواستون به لینک دادن نباشه. خب تلفن کشیدیم بیرون فقط یه چیزی رو یادم دارم این لینک رو من اینجا اعلام نکردم. بیام برم صفحه اسلایدر رو بید اینجا رو ایمیجی این میذاریم ایمیج شرف میذاریم بعد اینجا پیج بیرون یه اکو دانه آیتم کمش میدیم. اینم